سلام دوستا، ببینید امروز میخوایم شما را ببرم ده اینی بازار لوکس. جماعت تو ده خانه ششتا بودم، حوصله‌ام سر رفت، گفتم بیایم برم یک چکر تایی بازار است. زارا بازارهای دیگه هم داخلش است، دوین، اتریش، خیابان ماریایل فشتراسه. سعی کنید شما چقدر لوکس، چقدر تمیز، چقدر آرام، هیچ کس کار نداره. اینه میرم داخل دیگه. به چه باد خنکی میزنه. بیرون خیلی گرمی بود، تفت کده بودن. جواهرایش هست. لوازم آرایشیش هست. سعی کنید چقدر با سلیقه، چقدر تمیز جل و پل میزنه. طبقاتش هست. بشمار چند طبقه، 1 2 3 4 5 6 طبقه با هم کفش. یعنی لباس فروشی هایش هست. قیمت ها رو ببین، قیمت ها یعنی تیشرت های زنانه است 10 یورو. 10 یورو در پول ایران میشه چیزی کم 550,000 یا کل زنانه است. به اینجا رو ببین چقدر تمیز. میبینید دوستا، تمام چیز به رقم، به مدل، به سیستم خیلی مدرن جور شده. اینجا هم فروشگاه است، فروشگاه زنانه مارک زارا. سعی کنید نمیرم اونجا زنانه است، ما میریم طرف مردانه هاش که یکان چیز اگه خوشم آمد بخرم. دلم است یک پتلون از یک دانه کت بگیرم، اگر چیزی باشه خوشم بیاد. ببینید میگیرم اونجا. به پاکی و تمیزی و یخی خونکی اینجا بسیار مزه. بیرون یک رقم تفت بود که جانم داشت میپرامد دیگه. سایکا اینه ایزارات طبقه بالا آمده، جای مردانه هایش هسته. نگاه کن، پیرن قد شلوارش، پیرن آستین کوتاه، هر دوش قیمتش چند میشه؟ مارکل 45 یورو. قیمت ها مقطوع است. جنساش خیلی خوبه. ما مجبور دیگه با شما خداحافظی کنم تا یک چیزی ببینم پیدا میکنم طبق سلیقه ما یا نه. خدا نگهدار شما دوستای عزیزم. خداحافظ.